چیزی که دمنی روایات دیگه عمده بسیار زیاد ضروریه او ایه که اگر انسان ها میخواه عاقبت بخیر شونه، اگر انسان ها میخواه از این دنیا دستی پر کسته بوره، او یکی توبه کنه، باید توبه کنه. ان الله یحب التوابین، اونهایی که زیاد توبه مونن، اونهایی که زیاد طرف خدا توجه مونن، اونهایی که گناه مونه بس پشیمان میشه، زود پشیمان میشه و طرف خدا مایه، اونا عاقبت بخیر است. یادتون باشه بسیاری از افرادها رو در زندگی خود میگرنیم که گناه برای گناه مونه، گناه برای گناه مونه، یک زمانی امی گناه برای گناه اینقدر دل زیر قساوت، یعنی قساوت قلبیش زیاد میشه، دلش اینقدر سخت میشه که خدا شاید تا آخرین عمر، اما آخرین لمحات عمرم ایره توفیق به توبه میلاو نمیشه، توفیق به توبه میلاو نمیشه. شما باید طرف از این چیز توجه کنیم از من برادرانی من که اگر امی که ما چون معصوم خوبار حال نیه انسان ها، امی که ما گناه از گیر ما انجام شد، امی که ما معصیت از گیر ما انجام شد، فورا ما باید برم توبه کنم، فورا ما باید پشیمان شونم، فورا باید ما ندامت کسته دوزی کار زشت کو کسته کنم. برای خو ما توجیه نکنم برای کارهای زشت خو، ما برای کارهای زشت خو، پست خو، پلید خو، گناهای خو نگم که ما کسته در حق استم، نگم که ما در صحیح کسته در انجام میدم. بسیاری از افراد ها رو من سوسایتی خو میگن زانی من برادرانی من که روز به روز وقت انسان میگن بابا ای د منیم خانه مذهبی پیدا شد، ای بابا و ای کشی پدرشی ای مذهبی بوده، این نامشی مذهبی است، ای د من یک سوسایتی شیعه پیدا شده، لیکن امروز ما تمسخر مونه، دین را تمسخر مونه، امروز ما مذهب را تمسخر مونه، امروز ما کارهای مذهبی را تمسخر مونه، امروز ما عزاداری را مثلا تمسخر مونه، مسخره و تاو مونه، امروز ما ایونتسی که مذهبی برقرار میشه اونها را تمسخر قرار میده، نماز را مسخره مونه، روزه را مسخره مونه، او کی کست از دنیا خبر داده. اینها چرا در این مرحله میرسه؟ اینها به امزیه که یک گناه کا توبه نمونه، دو گناه کا توبه نمونه، سه گناه کا توبه نمونه، چهار گناه کا توبه نمونه. زنی من وقتی توبه نکرد دل قدر سخت میشه که حتی پروردگار عالم اینا توفیق نمیده که توبه کنه، توفیق نمیده که توبه کنه. لذا شبهای جمعه، شبهای روزهای اول ماه که میشه و همینطور مختلف خداوند متعال که برای از شما برنامه ها جور کرده. شبهای جمعه که دعای کمیل است، شب چهارشنبه که دعای توسل مو میخوانی و در صبح جمعه که دعای ندبه باید بخوانی. اینها معنیش چیه؟ اینها معنیش اینه که خدا میخواد که شما کچی آشتی کنی و باور که این اهل بیت علیهم السلام، انبیاء علیهم السلام کاری از نه، یعنی یک کلانترین اساسی ترین کار از نمی بوده که شما را آشتی کراو کنه که خداوند متعال که توحید کسی مو نزدیک شونی، که خدا مو دوست شونی. مزانی من برادرانی من، دوستی نمیشه مگر یک انسان پشیمان شونه، دوستی نمیشه یک انسان باید از خدا معذرت بخواه، خدایا تو دست های از باره بکر، غلط کدم فلان کس گناه انجام دادم، فلان ظلم را ما ده حق کو کس کدم غلط کدم، واقعا ما اگه کس را پیسه شیر خوردم، غلط کس کار کدم. امروز دمنی معاشره ازمو گناه چقدر زیاد شده زنی من برادرانی من. امید دمنی پاکستان شما تو که از خدا دوریه دیگه نه، بجای انسان که پای از خدا در محضر پروردگار عالم توبه کنه، از اون انسان میگه که واقعا چی چیزها را من سوشال میدیا آدم نمیگره. ما خو بخی حیران ممنون واقعا بعض اوقات. ما مثال که طور پر در پاکستان روغن را از چه غلیظترین چیزها جور مونه، ما دمنی مردم که استمید از خاطر چیز، خاطر شیکم، از خاطر چندن دنیا روزی امزی دنیا، چند روزی دنیا غلط خوراکار که است دمنی انسان ها که است میرسندنه. اینها چرا انسان های تر میشه؟ چرا میشه واقعا؟ اینها به خاطر امزی که اینا از خدا دورسته. دنیا را که ما امروزم گفتم در خدمت شما، دنیا که انسان کشت و خون است به خاطر ازی که خدا را در وسط نمیره. یعنی قدر انسان ها گناه بی گناه مونه، توبه نمونه، طرف خدا نمایه. از زنی من برادرانی من، امروز در دنیا مومن گنی بی امنیه، بی سکونی است. دمنی مسائل خانگی ازمو فیملی ایشوز کی اگر است، دمنی خانه ما خدا نیست. هر کدام ازمو خود خو عقل کول خیال منی، هر کدام ازمو خود خو حق به جانب کست خیال منی. امی حق به جانب ها هست، محاسبه ها نیست که ما نفس خود بر محاسبه کنم کد آب صاف، کد آب زلال ما محاسبه کنم که بابا ما درو چی گناه درو کس درو منم، ده حق کی درو ما درو ظلم منم، ده حق زن خو ما درو ظلم منم، ده حق شوهر خو ما درو ظلم منم، ده حق اولاد های خو ما درو ظلم منم، ده حق اسکی ما درو ظلم منم. واقعا اگر اینها نکنه انسان، خب بربادی ها ما یا تباهی ها ما یا کشت خون ها ما یا ظلم ها من معاشره صورت میگیره، رشوت ها کس گرفته میشه، حقوق های کس پایمال میشه. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه یک نکته ما شما طرف توجه ندادیم، خیال که ما دمزی دنیا زنده مونم.
ما در امروز دنیا تأخیر هیچ من نمومروم ماش همسایه ما دارم فوت مونه بیرار ما دارم خدا نخواسته رفته مادرم از دنیا رفته گو فرد فیمینیم از دنیا رفته ما خیال اون ما زنده مونم از زنی من برادرانی من انسان توجه کنه انسان امکان داره روزم در خدمت شما گفتم یک لحظه انسان امکان داره که در گناه یک گناه ریزه کنه در منی گفته فارسی زبان با اطلاق گرفتار شدن دلدلی گرفتار شدن که خود بور نتنه بسیاری از منی تاریخ مو میگن افراد ها را که اونها در منی چیزا که است عقوبت شر شده